میم دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، من من من. با دو زبر بن، با دو زیر بن، با دو پیش بن، بن بن بن. واو دو زبر ون، واو دو زیر ون، واو دو پیش ون، ون ون ون. فا دو زبر فن، فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، فن فن فن. سا دو زبر سن، سا دو زیر سن، سا دو پیش سن، سن سن سن. زال دو زبر زن، زال دو زیر زن، زال دو پیش زن، زن زن زن. ضا دو زبر ظن، ضا دو زیر ظن، ضا دو پیش ظن، ظن ظن ظن. زا دو زبر زن، زا دو زیر زن، زا دو پیش زن، زن زن زن. این دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، سن سن سن. صاد دو زبر صن، صاد دو زیر صن، صاد دو پیش صن، صن صن صن. تا دو زبر تن، تا دو زیر تن، تا دو پیش تن، تن تن تن. دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن. طا دو زبر طن، طا دو زیر طن، طا دو پیش طن، طن طن طن. را دو زبر رن، را دو زیر رن، را دو پیش رن، رن رن رن. نون دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، نن نن نن. لام دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، لن لن لن. ضاد دو زبر ظن، ضاد دو زیر ظن، ضاد دو پیش ظن، ظن ظن ظن. یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش ین، ین ین ین. شین دو زبر شن، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، شن شن شن. جیم دو زبر جن، جیم دو زیر جن،
جیم دو پیش جن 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 کاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن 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 قاف دو زبر قن قاف دو زیر قن قاف دو پیش قن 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 خا دو زبر خن خا دو زیر خن خا دو پیش خن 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 غین دو زبر غن غین دو زیر غن غین دو پیش غن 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 حا دو زبر حن حا دو زیر حن حا دو پیش حن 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 عین دو زبر عن عین دو زیر عن عین دو پیش عن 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 ها دو زبر هن ها دو زیر هن ها دو پیش هن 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 حمزہ دو زبر ان حمزہ دو زیر ان حمزہ دو پیش ان ان